لالایی، نواهای موسیقی، صدای نسیم بین برگ‌های درختان پاییزی، صداهایی که شنیدنش به ما آرامش میده و حالمون رو بهتر میکنه. اما پیدا کردن این آرامش تو هیاهوی زندگی شهری داره هر روز سخت‌تر میشه. آلودگی صوتی تو نقاط پرجمعیت و صنعتی یکی از اصلی ترین دلایل خستگی روحی و جسمی و استرس برای خیلی از ما هست. اما سهم من تو کم کردن آلودگی صوتی چیه؟ سهم تو چیه؟ به ما بپیوندید و نظرات خودتون رو درباره آلودگی صوتی با ما به اشتراک بذارید.